سلام. توی این ویدیو 3 راهکار ساده بهتون میگیم که باعث میشه هم باد کولر ماشینت سرد و یخچالی بشه، همین که دمای موتور پایینتر بیاد و خنک‌تر کار کنه و کمتر خراب بشه. نکته مهم اینه که خودت توی خونه هم میتونی انجامش بدی بدون نیاز به اینکه بری تعمیرگاه. تا آخر ویدیو با ما همراه باش و همین امروز این کارا رو روی ماشینت انجام بده. جلوی ماشین شما 2 رادیاتور مهم است، یکی رادیاتور موتور و یکی هم رادیاتور کولر یا همون کندانسور. این 2 رادیات دقیقاً پشت جلو پنجره و کنار موتور فن ها نصب میشن. در اصل موتور فن شروع به کار میکنه و هوا رو با فشار از بین این پره ها عبور میده و هم انجین رو خنک‌تر میکنه و هم عمل تبادل حرارت یا همون میعان گاز کولر رو توی کندانسور انجام میده. این رادیاتورها دقیقاً مثل فیلتر عمل میکنن، یعنی هرچی گرد و خاک و خار و خاشاک و حشرات و حتی کیسه‌های پلاستیکی توی مسیر شما هست رو به خودشون جذب میکنن. زمانی که این آلودگی ها روی پره های رادیاتور میشینن دقیقاً مثل دیوار عمل میکنن، یعنی هر چقدر موتور فن زور بزنه نمیتونه هوا رو از بین این پره ها عبور بده. در نتیجه آمپر آب ماشین بالا میاد، موتور داغ کار میکنه و سرمایه کولر ماشینتون کمتر میشه. پس لازمه که رادیاتورها رو توی ماشینتون تمیز کنید. هرگز اجازه ندید توی کارواش روی رادیاتوراتون آب بگیرن. چرا؟ چون که اون کارواشی اطلاعات فنی درست حسابی نداره و آب رو با فشار توی موتور فن‌ها میگیره و باعث سوختن موتور فن میشه. حالا شاید بپرسید خب پس چطور میتونیم رادیاتور ماشینمون رو تمیز کنیم؟ اگر فشار باد دارید که با فشار باد، ولی اگر ندارید حتی با جارو برقی ابتدا گرد و خاک و خار و خاشاکی که پایین رادیاتور جمع شده رو بردارید و بعد 2 بطری آب رو به آرامی از بالا روی رادیاتور ماشینتون بریزید. این کار باعث میشه که تمام پره‌های رادیاتور تمیز بشه. توی پژو میتونید 2 زبونه ها رو باز کنید، رادیاتور رو از کندانسور فاصله بدید، اینو میکشی بالا و رادیاتور یه ذره آزاد میشه. زبونه اینوری هم با دست میکشی بالا و چند تا بطری آب هم به آرامی از بالا روی کندانسور بریزید. با این کار پرهای کندانسور هم تمیز میشه و هم موتور ماشینتون خنک‌تر کار میکنه و هم سرمایه کولر ماشینتون سرد و تگری میشه. احتمالاً این جمله رو زیاد شنیدید که یه کابل منفی توی ماشینت نصب کن، ولی کسی بهتون نمیگه چرا باید کابل منفی خودروی خودمون رو تقویت کنیم. علت اینه که بعد از مدتی که خودروی شما کار میکنه این سیم‌های داخل کابل منفی کیفیت خودش رو از دست میده و یا محل اتصالات اون کثیف میشه. همین موضوع باعث میشه که برق 14 ولت دینام به صورت کامل روی موتور فن و یا سایر مصرف کنندگان نرسه و این قطعات نتونن با حداکثر توان خودشون کار کنن. اون موقع آمپر آب بالا میاد و یا کولر ماشینتون دچار ایراد و یا قطع و وصل کردن‌های تکراری میشه. پس یه دونه از این کابل‌های منفی آماده از لوازم یدکی که توی بازار هست تهیه کنید و قطب منفی باتری ماشینتون رو وصل کنید به اتاق، ترجماً پیچ سر کمک. قبلا در مورد اتصالات منفی و روش نصب کابل‌های تقویتی توی این ویدیو کامل بهتون توضیح دادیم. این ویدیو رو میتونید ببینید و طبق اون انجام بدید. و اما نکته سوم، باور کنید دوستان، مهمترین علت ضعیف شدن کولر ماشین کثیف شدن اواپراتور هست. بعضا خود ما باعث میشیم که اواپراتور ماشینمون سریع کثیف بشه و سرمایه کولر ماشینمون پایین بیاد. هر چقدر توی کف کوچه‌ها و کف اتاق ماشینمون آتش‌خال مثل پوست تخمه، پلاستیک، مو و گرد و خاک جمع بشه، این آلودگی‌ها از طریق دریچه‌های گردش هوای کابین وارد اواپراتور میشه و در نتیجه باعث کثیف شدن و کیپ شدن اواپراتور میشه. و نکته مهم بعدی فیلتر کابین یا همون فیلتر اتاق هست. شما حداقل باید سالی 2 بار فیلتر کابین رو تعویض کنید. هر چقدر فیلتر کابین توی ماشینتون تمیزتر باشه، مکانیزم کولر ماشینتون سالمتره. توی بعضی از خودروها مثل تیبا و کویک و ساینا استفاده از فیلترهای غیر استاندارد باعث میشه که کولر ماشین قطع و وصل کنه. در اصل این فیلترها جلوی گردش هوا و ورود هوا به اواپراتور رو میگیرن. اگر تیبا و کویک دارید
حتما از فیلترهای استاندارد تو این خودرو استفاده کنید. اگر نمیدونید توی روزهای گرم تابستون چه ترموستاتی رو باید روی ماشینتون نصب کنید، توی این ویدیو درجه بندی مختلف ترموستات اهم از گرمسیری و سردسیری رو بهتون معرفی کردیم. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینید، لینکش هم میذاریم توی توضیحات. خیلی مخلصیم.